سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امشب اومدیم به محله سینما سعدی که در مرکز شهر شیراز قرار داره. امشب با هم تو این محله پرتردد و جذاب قدم میزنیم و از نزدیک واقعیت‌ها و حال و هوای زندگی مردم رو میبینیم که ممکنه توی رسانه و تلویزیون ندیده باشید. این محله پرتردد جذابیت‌های خاص خودش رو داره و ممکنه برای بعضی دوستان غیر قابل باور باشه که واقعیت کشور ایران و زندگی مردم ایران این شکلیه. پس تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید تا این محله زیبا رو با جزئیات از نزدیک ببینیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و فراموش نکنید که کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیو جذاب بعدی رو از دست ندید.
سرویس